باورم نمیشه فقط با 3 قلم مواد بشه یه شیرینی به این ترکی و خوشمزگی درست کرد. نه دردسر خاصی داره نه زمان زیادی، ولی نتیجهش یه شیرینی مربایی مجلسیه که بافتش همونطور که می‌بینید از بیرون ترد و کرنچی و از داخل نرمه. طعمش هم نگم براتون، فقط باید درستش کنید. حالا بریم سراغ درست کردن این شیرینی خوشمزه‌مون. چیزی که این دستور رو خاص میکنه اینه که موادش خیلی ساده و در دسترسه. مطمئنم توی خونه همه پیدا میشه. اما میتونی یه شیرینی با بافت ترد و لطیف درست کنی که همه رو غافلگیر کنی. ابتدا آرد رو علک میکنیم همراه با کره سرد یخچالی، همونطور که میبینید با دست خوب هم میزنیم که به صورت پودری در بیاد. مقدار مواد رو دوستان توی دیسکریپشن براتون نوشتم. به این مرحله که در اومد کافیه. به این صورت که در اومد حالا وانیل و بیکینگ پودر رو اضافه میکنیم و خوب مخلوط میکنیم. دوستان این شیرینی فوق‌العاده خوشمزه، ترد و مجلسیه که واقعا موادش توی خونه همه پیدا میشه. اگه گفته شده 3 قلم مواد، واقعا 3 قلم مواد ضروری. بقیه مواد حتما توی خونه همه پیدا میشه. خوب موادمون رو که ترکیب کردیم، حالا پودر قند رو حتما علک کنید. پودر قند رو یه باره اضافه نکنید. این شیرینی اینقدر راحت و آسون و بی دردسر درست میشه که وقتی نتیجه نهاییش رو میبینی خودتون شگفت زده میشید. طعمش هم بی نهایت خوشمزه است. همه مواد رو که با هم دیگه مخلوط کردیم، حالا نوبت اضافه کردن یک عدد تخم مرغه که به بقیه مواد اضافه میکنیم و خوب هم میزنیم. دوستان خوبم، اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم لایک کنید و نظرات قشنگتون رو هم توی کامنت ها برام بنویسید. نکته مهم و در واقع راز طلایی این شیرینیمون اینجاست که تخم مرغ اگه بزرگ باشه و خمیرتون تونست بعد از اینکه خوب ترکیب کردیم جمع بشه و حالت پودری نداشته باشه، دیگه نیاز نیست که یک قاشق آب اضافه کنید. اما اگه خمیرتون حالت پودری داشت و جمع نشد، نیاز هست که یه قاشق غذاخوری آب سرد توی این مرحله اضافه کنید. دوست خوبم برام جالبه که این ویدیو رو از کدوم کشور، شهر یا روستا دارید تماشا میکنید و اگه علاقه‌مند به آموزش‌های بیشتری در رابطه با شیرینی‌های خونگی هستید، لطفا نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. نکته مهم و طلایی مرحله اینجاست که خمیر باید یه خمیر نرم و لطیفی باشه. آرد زیادی به خورد خمیر ندید که بافت خمیر در نهایت خشک نشه و یه شیرینی خشکی به شما بده. همونطور که می‌بینید به راحتی از ظرف جدا میشه، به دست تمیزم نمیچسبه. به این مرحله که رسید کافیه. نکته مهم دیگه‌ش اینجاست که خمیر رو زیاد ورز ندید که به روغن بیفته. در همین حد که آرد کاملا مخلوط بشه و بافت خمیرمون به این صورت در اومد که دیگه به دست تمیز نچسبید کافیه. حالا 1/3 از خمیر رو جدا میکنم و توی فریزر قرار میدم. دوستان من چون با نصف مقدار دستور دارم درست میکنم، مقدارش برای من کمتره. حدود چند دقیقه توی فریزر قرار میدم که خمیرمون کاملا یکم خنک بشه و منسجم‌تر بشه. برای راحتی کار شما میتونید روی سطح کارتون کاغذ روغنی بذارید و خمیر رو همونطور که میبینید به صورت یک مستطیل کاملا یک دست و هم اندازه‌ای پهن کنید که به یک اندازه پهن بشه دوستان. یه جاش نازک یه جاش کلوف نباشه. ضخامت خمیر حدود 2 تا 3 میلیمتر کافیه. همونطور که میبینید کناره‌هاش رو با کاردک مرتب میکنم و حالا کاغذ روغنی رو برمیدارم و میذارم داخل سینی. دوستان چون آماده کردن مواد زمان زیادی نمیخواد، بنابراین فره رو از اول کار با دمای 180 درجه گرم کنید که سریع بعد از اینکه شیرینیمون آماده شد داخل فر انتقال بدید. سطح روی شیرینی رو شما میتونید از هر مربایی که دوست داشتید اضافه کنید. من از مارمالاد زردآلو استفاده میکنم. شما میتونید از مربای سیب یا هر مربای دیگه‌ای که دوست داشتید اضافه کنید.
دوستان برای اینکه کارمون راحت‌تر پیش بره شما میتونید اون مقدار خمیری رو که توی یخچال داشتیم توی یه ظرفی رنده کنید و روی سطح شیرینیتون همونطور که می‌بینید پخش کنید. اگه مقدار موادتون زیاد باشه روی سطح شیرین رو به یک اندازه از این خمیری که درست کردیم رنده کنید و شما میتونید توی این مرحله به اختیار خودتون گردو اضافه کنید که طعمش رو کرانچی‌تر و خوشمزه‌تر میکنه. اگه هم نداشتید اشکالی پیش نمیاد، ولی اگه گردو باشه خوشمزه‌تره. میبرم فر با دمای 180 درجه به مدت 15 الی 20 دقیقه. بستگی به قدرت فرتون داره. تا زمانی که زیر شیرینی و کناراش طلایی شد میتونید گریل رو 2 دقیقه روشن کنید و روی شیرینی رو هم طلایی گریل کنید. برای اینکه شیرینی بیرونش ترد بمونه و داخلش نرم بمونه و خوش نشه حتما به زمان پختش توجه داشته باشید که با توجه به فرتون بیشتر از این زمان توی فر نمونه. همونطور که می‌بینید دوستای خوبم با این مواد ساده دیدید چقدر راحت و یه شیرینی خوشمزه و اقتصادی درست کردیم. مطمئنم اگه درستش کنید و هم خودتون هم مهموناتون سورپرایز میشید. طعمش بی‌نظیره، به خصوص اگه با گردو درستش کنید. به به! اینم از شیرینی‌های فوق‌العاده خوشمزه و خوش‌رنگ ما که مطمئنم اون بافت ترد و کرانچی روی شیرینی همراه با مارمالاد زردآلویی که زدیم و بافت نرم خود شیرینی همه رو غافلگیر می‌کنه. همونطور که می‌بینید زیر و روی شیرینی هم کاملا پخته شده، چون اگه تایمش رو رعایت کنید و شیرینی بیشتر توی فر نمونه همچین بافتی رو بهتون میده. این شیرینی یکی از این شیرینی‌های خوشمزه و ساده‌ای بود که میتونید توی خونه به راحتی درست کنید. توی پلیلیست شیرینی‌های خونگی دستورای بیشتری گذاشتم که شاید یکی از اونها بشه شیرینی مورد علاقتون. پیشنهاد میکنم حتما سریع بزنید و از این دستورات حتما یک بار استفاده کنید. چون هم کنار چایی میچسبه، هم برای پذیرایی مهموناتون سریع و راحت و فوری هم آماده میشه، زمان زیادی هم نمیبره، اقتصادی و بسرپست و همه موادش هم توی خونه پیدا میشه. طعم خوشمزه این شیرینی همراه با مارمالاد و گردو، اون بافت ترد و کرنجی همه رو سورپرایز میکنه. امیدوارم از این آموزش خوشتون اومده باشه و ما رو با لایک و نظرات قشنگتون مهمون خودتون کنید. کانال منم اگه سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید تا آموزش‌های بعدی رو از دست ندید. زنگولش هم بزنید که بهتون خبر بده. تا یه آموزش خوشمزه دیگه، خدا نگهدار.